داره میریده ازاد موش داره ملک گیریده باشه داره تو ها نمک گیریده داره میریده. ترانه‌ای که کانال‌های تلگرامی و شبکه‌های اجتماعی وابسته به سپاه و بسیج منتشر کردند و می‌گویند به مناسبت سرنگونی پهپاد تجسسی آمریکا تنظیم شده. ترانه‌ای که در اصل نوحه‌ای در متن امام هشتم شیعیان بوده ولی اکنون تبدیل شده به موزیک دیسکوی مجازی بسیجیان در جشن ساقط کردن یک هواپیمای بدون سرنشین آمریکایی. یک روحانی در صدا و سیما میگوید سرنگونی پهپاد نشانه قدرت جمهوری اسلامی است و باعث تحقیر آمریکا شده. امام وقتی میگه آمریکا هیچ غلطی نمیتواند بکند، این تحدیه. وقتی مقام معظم رهبری میفرمایند که اگر آمریکا قدرت داشت تو این 40 ساله، هرگاه قدرت داشت حتما لحظه کوتاه نمیومد از ثابت کردن ما. اگه یکی بزنه 10 تا میخوره، یعنی نتوانسته که نکرده، نه اینکه نخواسته. دقت بکنید، نتوانسته که نکرده. ببینید اینا تحدیه، یعنی دشمنی رو که متکبره، مغروره، تو اینجوری تحقیرش کن. این تحقیر کردن زدن این پهبادش، این تحقیره. اینا رو باید ببینیم که دشمنم مونده چه کنه. حتی خطیب نماز جمعه تهران هم نمیتواند شوق و ذوقش را از این اتفاق مخفی کند. ما اهل مقاومت و بازدارندگی فعالیم، شروع نمی کنیم، اما اگر شروع کردید شما تمام کننده نیستید. اگر یکی بزنید حداقل یکی میخورید که خوردید، چه بسا سه تا بخورید. حواستون رو باید جمع بکنید. ملت ما و نیروهای مسلح عزیز ما اهل پنهانکاری نیستن. اگه بنا باشه میزنه، بزنه، میزنه، خوب هم میزنه، به موقع هم اعلام میکنه، چنان که دیدید هم به موقع فرزندان عزیز این ملت زدن، هم به موقع هم اعلام کرد. البته همه این شادی ها پس از آن ابراز می شود که دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد دستورش برای حمله تلافی جویانه به ایران را در لحظات آخر لغو کرده. او روز جمعه در یک رشته توییت نوشت آنها روز دوشنبه یک هواپیمای بدون سرنشین را که بر فراز آبهای بین المللی در حال پرواز بود سرنگون کردند. ما شب گذشته کاملا مسلح و آماده شده بودیم تا به تلافی به سه نقطه حمله کنیم، ولی من پرسیدم چند نفر در این حملات می میرند و یکی از ژنرال ها گفت 150 نفر قربان. 10 دقیقه قبل از حمله آن را متوقف کردم، چرا که چنین رقمی با سرنگونی یک هواپیمای بدون سرنشین تناسبی نداشت. ترامپ در ادامه افزوده من عجله‌ای ندارم، ارتش ما بازسازی و تجدید شده و آماده ی حرکت است. این ارتش از همه ارتش ها جلوتر و بهترین ارتش دنیاست. تحریم ها دارد به ایران فشار می آورد و تحریم های جدیدی هم دیشب اضافه شدند. ایران هرگز نمی تواند سلاح اتمی داشته باشد، نه علیه آمریکا و نه علیه جهان. رئیس جمهور آمریکا روز شنبه در گفتگو با خبرنگاران درباره سرنگونی پهپاد ارتش کشورش توسط سپاه پاسداران گفت نمیدونم این کار سهوی بوده یا نه، شاید اونطور که گفتم عمدی بوده، ولی در هر صورت اونا به هواپیمایی شلیک کردن که سرنشین نداشت. مرد یا زنی سوار اون نبود، هیچ آمریکایی توش نبود. ما میخوایم واکنشمون متناسب باشه. خیلی ها ما رو به خاطر کاری که انجام دادیم تحسین میکنن و افرادی از هر دو طرف هستن که بعضیاشون از کار ما خوششون میاد و بعضیاشون خوششون نمیاد. حرف ما اینه که ما خیلی وقت داریم، خیلی. شما درک میکنید دیگه. آقای ترامپ در ادامه گفت همه میگفتن من جنگ طلبم، اما الان میگن من صلح طلبم. ولی اگه راستشو بخواین من فکر میکنم هیچ کدوم از اینا نیستم. من آدم معقولیم و این چیزیه که ما تو این کشور لازم داریم. من از این کار خوشم نمیومد که ما بریم و 150 نفر رو به خاطر اینکه اونا آگاهانه یک هواپیمای بدون سرنشین رو سرنگون کردن. من این کار رو دوست نداشتم. رئیس جمهور آمریکا در ادامه گفت ما تحریم‌های جدیدی رو علیه ایران وضع می‌کنیم. شما می‌دونین که ما سخت‌ترین تحریم‌هایی رو که می‌شده علیه یک کشور وضع کنیم، علیه ایران وضع کردیم. ما گاهی آروم جلو می‌ریم و در مواردی هم خیلی سریع این کار رو انجام دادیم. ولی در هر صورت تحریم‌های جدید علیه ایران وضع می‌شن. آقای ترامپ درباره تأثیر وقایع اخیر بر بازار نفت گفت ما در حال حاضر بزرگترین تولید کننده نفت و گاز در جهان هستیم و از کشورهای دیگه خیلی جلوتریم.
خیلی جلوتر از روسیه و خیلی جلوتر از عربستان هم هستیم. ما دیگه به تنگه هرمز نیازی نداریم. کسی که بیشترین سود رو از تنگه هرمز میبره چین هست. 91% انرژی مصرفی چین از تنگه هرمز میگذره. ژاپن، اندونزی و خیلی کشورهای دیگه به این تنگه نیاز دارن. ما با بازنگه داشتن تنگه هرمز به اونا خدمت بزرگی میکنیم. ولی مسئله سر تنگه هرمز نیست. مسئله اینه که ایران اجازه نداره سلاح اتمی داشته باشه. به همین سادگی. رئیس جمهور آمریکا در بخش دیگری از اظهاراتش درباره دستور لغو حمله به ایران گفت: تصمیمی گرفته نشده بود. من از مقامات خواستم بیان پیشم و اونا اومدن. هنوز کاری انجام نشده بود. من این سوال رو پرسیدم که چند نفر کشته خواهند شد و گفتم قبل از اینکه تصمیم بگیرم جواب این سوال رو میخوام. گفتم این سوال رو دقیق جواب بدید یا هر چقدر میتونین دقیق بگید. پرسیدم چند نفر جونشون رو از دست میدن. I come from New York City. In New York City we have a lot of Iranians. من اهل نیویورک هستم. تو نیویورک ایرانی های زیادی هستن و آدم های خیلی خوبی هستن. من دوستایی دارم که ایرانی هستن. دوستای ایرانی خیلی زیادی دارم که تو نیویورک زندگی میکنن. آدم های خیلی باهوشی هستن. خیلی بلند پروازن. کیفیت خیلی بالایی دارن. من دوستای ایرانی زیادی دارم. من دوست ندارم 150 تا ایرانی رو بکشم. من دوست ندارم 150 نفر از هیچ ملتی رو بکشم. مگه اینکه واقعا ضروری باشه. و بیشتر افراد با کاری که من میکنم موافقن. ولی اگه رهبران ایران رفتار بدی داشته باشن عاقبت خیلی بدی خواهند داشت. ولی امیدوارم که عاقلن. امیدوارم که به مردمشون اهمیت میدن و نه اینکه فقط به فکر خودشون باشن. و امیدوارم بتونیم ایران رو در یک مسیر اقتصادی عالی قرار بدیم تا بتونن یک ملت مرفه باشن و این تنها کاریه که من میخوام انجام بدم. اما اگه بخوان حماقت کنن هرگز چنین اتفاقی نمیفته. یکی از خبرنگاران در ادامه از آقای ترامپ جزئیات ماجرای لغو تصمیم حمله به ایران را جویا شد و او پاسخ داد: تصمیمی درباره اجرای عملیات هنوز گرفته نشده بود. من گفتم بذارین دور هم جمع بشیم و قبل از جلسه هیچ کاری نکنیم. من دوست ندارم کسی کاری انجام بده. قبل از اینکه دیدار کنیم یک تخمین تقریبی زده شده بود. ولی من این بار یک تخمین دقیق تر میخواستم. من نمیخوام تعداد نقاطی که قرار بود مورد حمله قرار بگیره رو بگم، ولی حدس شما تقریبا درسته. حدود 40-50 نفر در هر کدوم از اون مکانها حضور داشتن. ولی من دوست نداشتم به خاطر سرنگون کردن یک هواپیمای بدون سرنشین به اون مکانها حمله کنم. ترامپ افسود اقتصاد ایران در حال حاضر در وضعیت افتضاحیه. وضع وحشتناکی دارن. تحریما بدجور بهشون فشار وارد کرده. تحریمای بیشتری هم قراره وضع بشن. بسیار بیشتر از اون چه انجام شده. به اندازه‌ای که اصلا باورتون نشه. تنها هدف من اینه که ایران سلاح‌های اتمی نداشته باشه. در چارچوب توافق هسته‌ای وحشتناکی که اوباما امضا کرده بود، اوباما به ایران 150 میلیارد دلار پول داد. فقط 1 میلیارد و 800 میلیون دلار نقد داد به ایران. چند تا هواپیما پر از پول، ولی در قبالش هیچی دریافت نکرد. مهمترین چیزی که اوباما انجام نداد این بود که نتونه سیستم بازرسی از ایران رو درست کنه. چون مهمترین جاها رو شما اصلا اجازه ندارین بهشون سر بزنید و بازرسی کنید. اونجاها رو ما اصلا ندیدیم. مسئله دیگه مسئله زمان هست. چون تا چند سال دیگه ایران قانوناً میتونه سلاح اتمی تولید کنه و این قابل قبول نیست. در ضمن یادتون باشه که توافق هسته‌ای با ایران حتی توسط کنگره آمریکا تصویب نشده بود و به همین دلیل هم وجهه حقوقی پیدا نکرده و به یک معاهده قانونی تبدیل نشده بود. بر همین اساس برای من خیلی مهم بود که از اول شروع کنیم. اگه ایران بخواد ما میتونیم سریع به یک توافق دست پیدا کنیم. این به اونا بستگی داره. اگه ایران میخواد دوباره به یک کشور ثروتمند تبدیل بشه و ملتش مرفه باشن. میتونیم بگیم بیاین ایران رو دوباره باشکوه کنیم. من با این موضوع مشکلی ندارم. اما این اتفاق هرگز نمیفته اگه که فکر میکنن 5-6 سال دیگه میتونن سلاح هسته‌ای داشته باشن. من اطلاعات زیادی درباره مسائل هسته‌ای دارم و به شما میگم که اجازه نمیدیم ایران سلاح اتمی داشته باشه. اگه قبول کنن کشور مرفه و ثروتمندی خواهند بود و من هم بهترین دوستشون میشم. امیدوارم این اتفاق بیفته اما ممکنم نیفته. خبرنگاری از آقای ترامپ سوال کرد که اگر ایران یک بار دیگر یکی از پهپادهای آمریکایی را سرنگون کند او چه واکنشی نشان خواهد داد. رئیس جمهور آمریکا در پاسخ گفت: خواهیم دید، ولی فکر نمی‌کنم چنین اتفاقی بیفته، چرا که یک هواپیمای آمریکایی هم بود که 38 نفر داخلش بودند. اونا این هواپیما رو دیدن ولی نزدن. من فکر می‌کنم که خیلی عاقلانه رفتار کردن که اون هواپیما رو نزدن و ما قدردان این موضوع هستیم. اونا یک هواپیما رو در دید داشتن. 38 نفر توی اون هواپیما بودن ولی اونا این هواپیما رو نزدن. من فکر میکنم که این تصمیم خیلی عاقلانه بود.
و این چیزی است که بابتش بسیار قدردان هستیم. آقای ترامپ ساعتی بعد در توییتی نوشت روز دوشنبه تحریم‌های عمده جدیدی را علیه ایران وضع می‌کنیم. او در توییت دیگری درباره ماجرای لغو دستور حمله به ایران گفت این اقدام صرفاً موقتی بوده. رئیس جمهور آمریکا نوشت آنطور که برخی به اشتباه گزارش می‌دهند من حمله به ایران را لغو نکردم، بلکه فعلاً مانع از اجرای آن شدم. موسیقی